کتاب‌های بود به زبان تاجیکی، مثلا پناهگاه مسلمان ترجمه کردن، با اجازت مثلا کمیته دین به چاپ رسیده بود، یعنی با اجازت دولت چاپ شده بود، ولی امروزها من کردن چاپشم و نشرشم و خواندنشم. لیکن خیلی میتونن اونایی که در خارج هستن از مثلا از اینترنت یا بند خوانند. پناهگاه مسلمان یا به روسی کرپس مسلمان یا اند، مثلا اگر اونایی که زبان عربی رو نمیدونن. بعضی عالم ها میگفتن که بیع الدار و اشتری الاذکار، خانه را فروش و کتاب اذکار را خریداری کن. بیع الدار و اشتری الاذکار، خانه تا فروش. خانه اینجا دار به معنای کامنته یا گویم حجره یا شقه نیگه، یعنی که حجره نه، کوارتیر نه، در حولی. بیع الدار و اشتری الاذکار، حولی تا فروش و کتاب اذکار خر میکن. یعنی اون کتاب اینقدر قیمت نیست که تا این درجه باشد که حولیتون فروشید و بعد کتاب خرید. از بی پول است، من در اینترنت میتونید بی پول به خود گرید و خوانید کتاب اذکار. لیکن چی به این گپ گفتم؟ بیع الدار و اشتری الاذکار، حولی تا فروش و کتاب اذکار خر. یعنی اگر رفت و این کتاب نرخش برابری حولیت باشدم خر، اگر رفت و حولیت فروشی و این کتاب خری و به این کتاب عمل کنی، صاحب صدها حولی میشی و از همه بزرگش صاحب جنت میشی.